سلام به شما مخاطبین عزیز هویج، خوشحالیم که یک بار دیگه با یک ویدیوی جذاب دیگه از هویج در خدمت شما عزیزان هستیم. مقایسه ارتش آمریکا، هند، چین و روسیه. آمریکا، روسیه، چین و هند دشمنان دیرینه یکدیگر هستند. ولی چه اتفاقی می‌افتد اگر چین و روسیه اختلافاتشان را کنار بگذارند و بر علیه اتحاد هندی آمریکایی با یکدیگر متحد شوند؟ کدام در این جنگ پیروز می‌شوند و این جنگ چگونه خواهد بود؟ اتحاد آمریکا و هند و یا روسیه و چین؟ با هم ادامه این ویدیو رو میبینیم، اما قبلش یادتون نره که این ویدیو رو لایک کنید و با دوستان خودتون به اشتراک بگذارید. قوانین این بازی خطرناک طبق معمول این است که هیچ طرفی اجازه استفاده از سلاح‌های هسته‌ای را ندارد و هیچ متحد دیگری نیز نمیتواند در این جنگ دخالت کند. در ابتدا نگاهی بیاندازیم به ارتش هر کدام از بازیکنان و ببینیم که هر کدام از چه توانایی‌هایی برخوردار هستند. اول هند. چهارمین ارتش قدرتمند جهان با 1.4 میلیون نفر سرباز در خدمت و 2.8 میلیون نفر سرباز ذخیره و آماده برای نبرد. هند میتواند نیروی انسانی بزرگی را برای هر جنگی فراهم کند. همچنین هند با 590 هواپیمای جنگنده، 804 هواپیمای تهاجمی و یک ناوگان بزرگ شامل 720 هلیکوپتر جابجایی. اما هند تنها با 15 هلیکوپتر جنگنده در فهرستش در این مورد دارای کم بود است که این موضوع میتواند یک نقص فلج کننده در هر گونه تلاشی برای مقابله با تهاجم روسی چینی به کوههای شمالی و مرزهای شرقی هند باشد. هند اما دارای نیروی با 4400 تانک جنگی است که تقریبا نیمی از آنها مدل امروزی یا نیمه امروزی T-90 و بقیه تانک های جنگی ساخت خود هند هستند. هند همچنین مجهز به تعداد قابل توجهی توپخانه که کار را برای نیروهای چینی بسیار سخت می‌کند. نیروی دریایی هند شامل یک ناو هواپیمابر، 14 ناوچه، 11 نابودگر، 22 رزم ناو کوچک و 16 زیردریایی است. این یک مجموعه بزرگ از تسلیحات دریایی است که تهدیدی جدی برای چین خواهد بود و آنها را در جنگ تحت فشار زیادی می‌گذارد. بازیکن بعدی چین است. چین پرجمعیت ترین ملت بر روی کره زمین است که دارای یک ارتش 2.2 میلیون نفری و 510,000 نیروی ذخیره و آماده به خدمت است. نیروی هوایی آن شامل 1125 هواپیمای جنگی، 1527 هواپیمای تهاجمی و 281 هلیکوپتر جنگنده است. چین در جنگ هوایی دارای برتری جدی نسبت به هند است، ولی خلبانهای چینی نسبت به رقیب غربی خود از آموزش‌های ضعیف‌تری برخوردارند. چین همچنین دارای ارتشی با 7700 تانک و 6246 توپخانه یدک‌کش با پشتیبانی 2000 توپخانه خودکار است. به ویژه سکوهای موشک‌های بالستیک این کشور تهدید بزرگی برای نیروهای هندی و آمریکایی به شمار می‌رود. در دریا چین ارتش قوی را شامل یک ناوبر هواپیمابر آزمایشی که در نبردها هنوز مورد استفاده قرار نگرفته، 50 ناوچه سبک، 29 نابودگر، 39 رزم ناو کوچک و 73 زیردریایی دارد. با وجود اینکه نیروی دریایی چین از نظر تعداد به هند برتری دارد، ولی در تأمین پشتیبانی از کشتی‌های اعزام شده دارای ضعف است و این به معنای این است که تنها تعداد اندکی از آنها می‌توانند در فاصله‌های دور از سواحل چین برای مدت بیش از چند هفته عملیات انجام دهند. از دلایل تضعیف قدرت نظامی چین نیز میتوان فساد سیستمی گسترده در ارتش آن را نام برد، به اندازه‌ای که خود رهبران چین نیز درباره توانایی‌های جنگی چین برای جنگیدن و پیروزی بر علیه یکی از قدرت‌هایی که از لحاظ نظامی به آنها نزدیک هستند مانند هند دارای تردید هستند. و اما روسیه. روسیه با داشتن بیش از 1 میلیون سرباز در حال خدمت و 2.5 میلیون نیروی ذخیره دارای دومین ارتش قدرتمند جهان است. با 818 هواپیمای جنگنده و 1416 هواپیمای تهاجمی، نیروی هوایی روسیه بسیار نیرومند است. ولی با کمبود ابزار شناسایی کافی، نیروی هوایی این کشور به طور جدی مختل می شود. همانطور که یک آنالیزگر ارتش روسیه بیان کرده، آنها دارای سلاح‌های دوربرد و گاهن با هدفگیری دقیق هستند، ولی در اغلب موارد نمی دانند که هدف در کجا قرار گرفته است.
ولی بر روی زمین روسیه با بیش از 20 هزار تانک بیشترین تعداد تانک در میان ارتش‌های جهان را دارا می‌باشد. اما این عدد تانک‌ها متعلق به دوران اتحاد جماهیر شوروی را نیز شامل می‌شود که به این معنی است که تعداد زیادی از آنها مدت‌ها در انبار بودند و هفته‌ها برای فعال کردنشان زمان نیاز است و اگرچه زمانی کاربردی بودند ولی عمل کرد، توان تیراندازی و دفاع آنها در برابر تانک های امروزی دهه های زیادی عقب مانده است. نیروی دریایی روسیه بعد از سقوط شوروی به شدت تحلیل رفته است، ولی هنوز دارای یک ناو هواپیمابر، 9 ناوچه، 13 نابودگر، 78 رزم ناو کوچک و 62 زیردریایی هستند. اگرچه کشتی‌های روسی در حال فرسودگی هستند، با این وجود دارا بودن موشک‌های دوربرد قدرتمند و امروزی آنها را به ارتشی تبدیل می‌کند که باید از آن ترسید. در نهایت می‌رسیم به رئیس تمام قدرت‌های ارتشی دنیا، ایالات متحده آمریکا. در درگیری فرضی ما، آمریکا قطعاً طرف هند را خواهد گرفت. این کشور دارای 1.3 میلیون پرسنل در حال خدمت و 800 هزار نیروی جانشین است. همچنین با 1962 هواپیمای جنگنده و 2830 هواپیمای چند کاربردی، آمریکا تقریباً دو برابر قدرت روسیه یا چین نیرو دارد. نیروی هوایی آمریکا به تنهایی با هر ملت دیگری برابری می‌کند. ناوگان آن با 973 هلیکوپتر جنگنده کاملا هر گونه دفاع زمینی را پوشش می‌دهد و تقریبا بسیار نادر است که یک سرباز پیاده آمریکایی بدون پشتیبانی ارتش در میدان جنگ بماند. آمریکا دارای ناوگانی شامل 5900 تانک است که اکثر آنها انواع مختلف مدل آبراهام هستند و 39000 ماشین جنگنده مجهز به نیروی زمینی آن ثبات بی‌نظیری می‌دهد. در حالی که آمریکا از نظر تعداد عقب است، ولی با 950 توپخانه خودکار و 795 یدک‌کش و 1200 توپخانه راکتی معمولاً تسلیحاتی دقیق و باهوش و پیشرفته را به نمایش می‌گذارد. در حقیقت در میان تمام ارتش‌های دنیا آمریکا از دقیق‌ترین تسلیحات برخوردار است و تقریباً در همه مانورهای جنگی آنها را به نمایش می‌گذارد. در میدان جنگ نیروهای مرزی هند و چین در کوههای هیمالیا بلافاصله وارد درگیری می‌شوند، در حالی که جایگیری قبلی نیروهای هندی به آنها برتری می‌دهد، راه‌ها و گذرگاه‌های تنگ کوههای هیمالیا هر چیزی جز دستاوردهای کوچک را غیر ممکن می‌سازد. توپخانه‌ها ارتشی هرچند بزرگ را که سعی در حرکت بین فاصله کوه‌ها دارند را از پا در می‌آورد و بیشتر عملیات‌های جنگی تعداد پیاده نظام را که توسط هلیکوپترها پشتیبانی می‌شوند را کاهش می‌دهد، در حالی که نیروهای چینی در ساحل شرقی کشورشان جایگیری کردند. هند قطعاً هم در آسمان و هم در روی زمین دارای برتری خواهد بود. تنها تعدادی از پایگاه‌های هوایی فلات تبت می‌تواند به چینی‌ها در حملات جنگی کمک کند، در حالی که چندین فرودگاه هوایی از سمت هند می‌تواند هواپیماهای هندی را به سرعت وارد خطوط مقدم جنگ کند. برای چین چندین هفته طول می‌کشد تا فرودگاه‌های پرواز و پایگاه‌های هوایی بسازد و سپس ناوگان هواییش را به فلات تبت منتقل کند که در این زمان با وجود نیروی هوایی پیشرفته‌تر چین، نیروهای هندی از برتری هوایی بهره‌مند خواهند شد. اگرچه همچنان سد کوه‌ها استفاده کردن از این برتری هوایی را دشوار می‌کند و مجبور به استفاده از هواپیماهای تهاجمی می‌شوند، در حالی که اگر از هلیکوپترهای جنگنده استفاده می‌کردند بسیار به نفعشان بود، که البته همونطور که گفتیم هند تنها 15 هلیکوپتر جنگنده دارد. زمانی که چین سکوهای پرتاب موشک‌های بالستیکش را در نواحی غربی می‌گذارد، هند با حمله نابودگر از موشک‌های بالستیک روبرو می‌شود که در برابر آن هیچ کاری از دستش برنمی‌آید. فرودگاه‌ها و پایگاه‌های فرماندهی و کنترل ارتش در شمال و شرق هند کاملاً از کار می‌افتند و ناگهان نیروی هوایی هند برتری هوایی را که به سختی به دست آورده بود را از دست می‌دهد و این موضوع به چین وقت کافی را می‌دهد تا نیروی هوایی خود را مستقر کند. ولی اینجا چین باید تصمیم سختی بگیرد، زیرا اگر نیروهایش را برای مقابله با هند به سمت اقیانوس اطلس حرکت دهد، در برابر حمله آمریکا کاملا آسیب پذیر می شود. چین ممکن است برای پیدا کردن راه حل به متحد روسیه‌اش رو آورد. روسیه باید به دقت شرایط استراتژیکش را مد نظر قرار دهد. اتحادش با چین تا حد زیادی بر تجارتش از اقیانوس اطلس تأثیر گذار است و بیشتر واردات نفت آن از طریق راه‌های تجارتی دریایی است و ذخایر بومی روسیه
هنوز به مقدار کافی برای جنگ‌های طولانی کافی نیست و از آنجایی که بیشتر تجارت و نفت چین از اقیانوس هند عبور می‌کند، یکی از آنالیزهای هند این است که اقیانوس هند مانند تیغی روی گردن چین در دستان هند قرار دارد و به راحتی می‌تواند چین را از طریق بستن راه کشتی‌هایش فلج کند. نیروهای آمریکا نیز خود را به اقیانوس اطلس می‌رسانند که به نوع خود می‌تواند اقتصاد چینی‌ها را با بستن تجارت فلج کند. و نیروی دریایی چین به تنهایی هیچ امیدی در رویارویی با آمریکا ندارد و در حالی که به شدت نیاز دارد که راه‌های نفتی را برای متحدش روسیه باز نگه دارد. روسیه مسلماً سعی خواهد کرد ناوگان اقیانوس اطلس خود را به کمک نیروهای شمالیش تقویت کند، ولی متناسب با اینکه چه زمانی از سال است، ممکن است یخ‌های قطب هنوز به اندازه کافی آب نشده باشد که روسیه بتواند راه‌های عبور کشتی‌هایش را باز کند. در هر صورت تمام نیروهایی که روسیه در اقیانوس اطلس جمع کرده است برای مقابله با آمریکا و کمک به چین نیاز است، اما همچنان ممکن است این برای نجات اقتصاد چین کافی نباشد. از آنجایی که نیروی دریایی هند برای جلوگیری از عبور کشتی‌های چینی به هیچ وجه نباید اقیانوس هند را ترک کند، بنابراین توانایی کمی برای محافظت از سواحل خود خواهد داشت. چین می‌تواند در نهایت یک گروه جنگی کوچک شامل تعدادی نابودگر و ناو و شاید تعدادی زیردریایی هسته‌ای را گردآوری کند تا بتواند سد هندی‌ها را بشکند. با این وجود از آنجایی که هند بسیار نزدیک به خانهش مبارزه می کند، برامرین می تواند از پایگاه های هوایی سواحلش استفاده کند و به سرعت نیروی جنگی چینی را نابود سازد. در پایان چین با وجود کمک گرفتن از نیروی دریایی روسیه هیچ امیدی برای از بین بردن سدهای دریایی که از سوی هند و آمریکا ایجاد می شوند نخواهد داشت و وابستگی کامل تجارت و نفت چین به دریا پاشنه آشیل چین به شمار می رود. در حالی که چین بین تهدید هجوم نیروی دریایی آمریکا به سواحل شرقی و نیروهای هندی از سمت هیمالیا قرار گرفته، چین احتمالاً تصمیم خواهد گرفت که موشک‌های بالستیک خود را به غرب اعزام نکند. زیرا حتی اگر هند موفق به عبور از هیمالیا شود، سرزمین‌های غربی چین از ارزش اقتصادی بسیار اندکی برخوردار است و برای چین دور نگه داشتن گروه‌های آمریکایی از طریق موشک‌های بالستیک در مرزها ارزش بیشتری خواهد داشت. اگرچه چین تاکنون موفق نشده که توانایی موشک‌های بالستیکش را به نمایش بگذارد، به نمایش گذاشتن تبحر در سیستم‌ها و ابزارهای مختلف ردیابی و شناسایی و هدفگیری نیاز به پرتاب و یک کشتار موفق یا توانایی دفاع مناسب از آنها در برابر حمله آمریکا دارد. در بهترین حالت اتحاد با روسیه می تواند هند را در کوه‌های هیمالیا نگه دارد و حتی شاید بتواند هندی‌ها را عقب نیز براند. زمانی که نیروهای روسی و چینی به میزان کافی پایگاه‌های هوایی برای عملیات‌های پشتیبانی در فلات تبت ایجاد کردند، ولی نیروهای چینی و روسی تنها می‌توانند تا تپه‌های هندی‌ها در لبه غربی هیمالیا پیشروی کنند. راه‌های باریک و گذرگاه‌های نامناسب انتقال سلاح‌های سنگین بزرگ را به داخل هند غیر ممکن می‌کند. در حالی که هند میتواند تانک‌ها و توپخانه‌ها را آماده در زمین‌های هموارش نگه دارد تا هر گونه پیشروی به خاک هند را غیر ممکن سازد. در حالی که هند و آمریکا میتوانند از طریق سد نیروی دریایی با گرسنه نگه داشتن چین و نابود کردن اقتصادش آن را مجبور به تسلیم شدن کنند. آمریکا برای نابود کردن نیروهای هوایی و دریایی روسیه و چین به چندین هفته نیاز دارد که این زمان برای جنگ آبی و خاکی با هر ملت دیگری کافی است. به جای این کار، آمریکا میتواند عقب بیستد و در آرامش ناوگان روسیه را در تله بیاندازد و در حالی که ناوگان چین را نابود میکند، متحدش هند از واردات نفت مورد نیاز چینی ها جلوگیری میکند. در جنگ بین روسیه و چین و هند و آمریکا، سرزمین‌های بسیار کمی جابجا می‌شوند، ولی ارتش هند و چین با خسارات زیادی روبرو می‌شوند، در حالی که نیروی دریایی آمریکا نیز زیان خواهد دید. ولی نیروی دریایی روسیه و چین به طور کامل نابود می‌شوند. اقتصاد هند و چین نابود می‌شود، ولی به ویژه چین با شرایط فاجعه باری روبرو خواهد شد که ممکن است حتی منجر به پایان حکومت گروه کمونیستی آن شود.
از آنجایی که هر دو طرف این جنگ تنها با تلفات و زیان روبرو خواهند شد و چیزی نیز کسب نمی کنند، هیچ کدام از طرفین هرگز به همچنین جنگی به طور جدی فکر نمی کنند. ولی حتی اگر هم فکر کنند، ناتوانی چین در حفاظت از راه های تجارت دریاییش طرف دیگر را برنده واضح این جنگ خواهد کرد. اگر شما سناریوی دیگری دارید، آن را از طریق کامنت با ما در میان بگذارید. شما میتونید ادامه ویدیوهای ما رو در انتهای همین ویدیو مشاهده کنید. همچنین یادتون نره در قسمت کامنت همین ویدیو به ما بگید که دوست دارید ویدیوهای بعدی ما راجع به چه موضوعی باشه. ممنون که با هویج همراه بودید. نظراتتون رو با ما در میان بگذارید و بگید چه مطالبی را بیشتر دوست دارید. یادتون نره که این ویدیو رو لایک کنید و با دیگران به اشتراک بگذارید. هویج هواتون رو داره.